باورت میشه وسط کوههای البرز یه سازه ساخته شده که مسیر زندگی یه شهر رو عوض میکنه. اینجا کرجه و برای برطرف کردن این مشکل به یه پل نیاز داشتن. اونم نه یه پل معمولی، یه مجموعه پل غول‌پیکر که از دل سنگ رد شده. اسمش آزادراه شهید سلیمانی. مسیری که حدود 24 کیلومتر با نزدیک به 20 پل بزرگ. پل‌هایی که بعضیاشون بالای 30 متر از زمین فاصله دارن. ساخت این مسیر یعنی جنگ مستقیم با کوه، شیب و دره. اینجا اول جاده نساختن. اول کوه رو شکافتن. میلیون‌ها متر مکعب خاک جابجا شد تا فقط مسیر باز شه. این پروژه با پول کم و شرایط سخت ساخته نشده، ولی با دانش مهندسی ایرانی جلو رفت. پل‌هایی که هر کدومشون یه داستان داره. از B0 که قلب پروژه است تا B1 و B2 که قراره گره‌های ترافیکی رو برای همیشه باز کنن. اینا فقط بتون و فولاد نیستن. اینا زمان مردم رو پس میدن. سوخت کمتر، اعصاب آرومتر و در نهایت زندگی بهتر. اما قصه کجا جدی شد؟ از روزی که اولین غول این مسیر یعنی پل B0 رسما افتتاح شد. و دقیقاً اونجا بود که همه فهمیدن این پروژه شوخی نیست. یادت میاد روزی که پل B0 شهید سید حسن نصرالله بالاخره به بهره برداری رسید؟ 16 دی 1404 بود. این روز به تاریخ سازی تبدیل شد. پل B0 به اندازه یک غول فولادی بزرگ سنگین بود. طولش 630 متر و ارتفاعش 35 متر بود. و مهمتر از همه این ترکیب‌ها از بتون و کابل بودن. بیشتر از 2 سال زمان برد تا این شاهکار ساخته شه. یعنی شبانه روز 540 روز کار کردن. هر روز با خاکبرداری‌های عظیم و با 2.5 میلیون متر مکعب خاک جابجا شده. و با 37 انفجار که کوه‌ها رو شکافتن. کوه که هیچ. این پل با اون ابعادش به این راحتی ساخته نشده. ولی همه این سختی‌ها به جاش یه شاهکار ایرانی به بار آورد. فکرشو بکن. یه پل که نه فقط آسایش و راحتی برای مردم برمقام میاره، بلکه جلوی ترافیک رو هم میگیره. این پروژه که هزینه‌اش حدود 800 میلیارد تومان بود، در حقیقت ارزش واقعیش از این رقم هم خیلی بیشتره. شاید به خودت بگی چطور ممکنه؟ اگه بدونی ارزش واقعی این پروژه نزدیک به 60,000 میلیارد تومان هستش، اون وقت میفهمی که چقدر این پل ارزش داره. این افتتاح نه فقط یه روز تاریخی برای مهندسی بود، بلکه شروعی برای تغییر در کرج و حتی کل منطقه بود. حالا بی‌صبرانه منتظریم تا بقیه پل هم به بهره برداری برسه و شاهکار این پروژه تکمیل بشه. فکر کن میخوای یه کوه رو نصف کنی، نه با بیل و کلنگ، بلکه با دینامیت. آزادراه شمالی کرج نیاز داشت از دل کوههای البرز رد بشه، اما این کوهها مثل دیوارهای غول‌پیکر و یک دست بودن. حالا مهندسا چیکار کردن؟ 37 بار با دقت جراح توی دل کوه انفجار ایجاد کردن. هر انفجار حساب شده بود، نه 1 متر بیشتر نه 1 متر کمتر. باید مسیر رو باز می‌کردن بدون اینکه کل کوه فرو بریزه. بعد از هر انفجار بولدوزرهای غول‌آسا می اومدن 2.5 میلیون متر مکعب خاک و سنگ رو جابجا می‌کردن. این حجم یعنی پر کردن یه استادیوم فوتبال تا سقف، اونم چندین بار. صدای دستگاه‌ها، گرد و غبار و شب‌های روشن با نورهای پروژکتور صحنه جنگ با طبیعت بود. اما اینجا سلاح، مهندسی دقیق و اراده آهنین بود. هر متری که پیش می‌رفتند، کوه هم مقاومت می‌کرد. بعضی جاها سنگ‌ها اینقدر سفت بودن که متاهای الماسی رو خرد می‌کردن. پس چطور پیروز شدن؟ اونم با صبر 540 روزه و نقشه‌ای که میلیمتر به میلیمتر اجرا شد. حالا نتیجهش یه شکاف تمیز و دقیق برای پایه‌های پل B0 تا بتونی راحت ازش رد بشی و حتی نفهمی زیر پات چی گذشت. این نبرد ثابت کرد وقتی علم و تلاش با هم دست به دست میشن، هیچ کوهی غیر ممکن نیست. حالا بیا ببینیم که این پل چی داره که اونقدر حرف زدنش میارزه. عددش رو گوش کن. 630 متر. یه خطکشی به درازی 6.5 زمین فوتبال. ارتفاعش هم میرسه به 35 متر. یعنی همقدر یه ساختمون 12 طبقه. ولی قضیه فقط عدد و رقم نیست. نکته اصلی توی طراحیشه. این یه سازه هایبریدیه یا همون ترکیبی. یعنی چی؟ یعنی ستون‌ها و بدنش از بتون مسلح فوق مقاوم ساخته شدن. اما برای ایستادگی و پایدار بیشتر از سیستم کابل هم استفاده شده. این کابل‌ها مثل تاره‌های یک گیتار غول‌پیکر کشش رو کنترل می‌کنن و اجازه نمیدن سازه حتی 1 میلیمتر خم بشه.
این طراحی منحصر به فرد باعث شده پل بتونه وزن هزاران ماشین رو همزمان تحمل کنه، در برابر زلزله مقاوم باشه و اون ظاهر خوش‌دست و مدرنش رو هم از دست نده. ورودی و خروجی‌هاش طوری طراحی شدن که ترافیک رو روان کنن. پس اینجا فقط یه پل بلند و دراز نداریم. داریم یه شاهکار مهندسی رو می‌بینیم که قدرت بتون رو با انعطاف و هوشمندی کابل قاطی کرده. اما این استقامت حیرت‌آور رو چه کسانی ساختن؟ داستان نیروی انسانی پشت این ابعاد عظیم چی میتونه باشه؟ فکر کن یه پروژه 540 روزه باشه، اونم بدون تعطیلی، از صبح زود تا نیمه شب. اینجا دیگه ساعت کاری معنی نداشت. کارگران و مهندسان ایرانی دست به دست هم دادن و میشه گفت که یه فرهنگ جهادی شکل گرفت. همه میدونستن که این پل فقط یه سازه نیست، یه نماده، اونم نماد اراده ایرانی به دنیا. برای همین تحریم‌ها و کمبود تجهیزات هم نتونست اونا رو متوقف کنه. پیمانکاران داخلی با همین امکانات محدود شاهکار آفریدن. هر روز صدها کارگر روی داربستا با بتون و آهن سر و کله می‌زدن. مهندسان جوان نقشه‌ها رو لحظه به لحظه کنترل می‌کردن. حتی تو سرمای زمستون البرز یا گرمای تابستونش. میشه گفت که کار به هیچ وجه تعطیل نشد. این 540 روز یعنی بیش از 1 سال و نیم تلاش بی‌وقفه. فرهنگ جهادی یعنی همین. خودت رو برای هدف بزرگتر فدا کنی. حالا هدفشون چی بود؟ اینجا هدفشون فقط وصل کردن شمال به جنوب کرج بود. حالا تصور کن این همه انرژی انسانی توی یه پل جمع شده. پس تعجبی نداره که بتونه کوه رو بشکافه. ولی داستان اینجا تموم نمیشه. بعد از نیروی انسانی نوبت به یه معجزه اقتصادی میرسه. اون عدد 800 میلیارد تومان هزینه که گفتم شاید به نظرت زیاد بیاد. ولی صبر کن. ببین این پول چطور یه معجزه اقتصادی رو رقم زد. بودجه این پروژه عظیم رو دولت و شهرداری کرج با هم تامین کردن. اما نکته اصلی مدیریت همین پول بود. اولین شاهکار استفاده 100% از پیمانکاران و مهندسان داخلی بود. اینطوری همه پول تو چرخه اقتصاد کشور موند و خارج نشد. حالا برسیم به شاهکار بعدی، یعنی صرفه‌جویی‌های نجومی. اگه قرار بود این مسیر رو دور بزنیم، سالانه میلیاردها تومان فقط به خاطر سوخت بیشتر و وقت تلف شده ضرر می‌دادیم. اما محاسبه اصلی اینجاست. ارزش واقعی این آزادراه و پل‌ها تو کاهش ترافیک، صرفه‌جویی در زمان و توسعه شهر و رونق کسب و کار هست. همین‌ها باعث میشه ارزش پروژه به 60,000 میلیارد تومان برسه. یعنی هر تومانی که خرج شده 75 تومان ارزش آفرینی کرده. میشه گفت که این بازدهی حتی از سودآورترین شرکت‌های بورسی هم بیشتره. واقعیتش این پروژه یه سرمایه‌گذاری استراتژیک بود، نه یه هزینه ساده. اما این همه دقت مالی چطور ممکن شد؟ جوابش توی تکنولوژی خاص ساخت پل B0 هستش. جایی که قراره با هم ببینیمش. حالا که فهمیدیم این پروژه چطور از یه هزینه 800 میلیاردی یه ارزش 60,000 میلیارد تومانی ساخت، بریم سراغ قدم بعدی. بعد از افتتاح پل B0 نوبت به پل B1 رسیده. این پل دقیقاً چسبیده به همون آزادراه شهید سلیمانی و حلقه بعدی زنجیره رو کامل میکنه. هدفش چیه؟ وصل کردن ترافیک سنگین شمال کرج به طور مستقیم به آزادراه اصلی. دیگه نیازی نیست که ماشین‌ها توی خیابون‌های فرعی گیر کنن. همه چیز آماده بهره برداریه. یعنی تمام مراحل ساخت تموم شده و فقط منتظر افتتاحیه رسمی هستن. یعنی پروژه داره طبق برنامه جلو میره. حالا تکمیل زنجیره یعنی چی؟ یعنی با وصل شدن B1 کل مسیر از شمال البرز تا تهران یکپارچه میشه. این کار زمان سفر رو حداقل 30% کم میکنه. حالا تصور کن B0 و B1 کنار هم باشن. چیزی که اتفاق میفته ترافیک روان، آلودگی کمتر و اقتصاد منطقه رونق میگیره. میشه گفت که اینجا ارزش واقعی پروژه خودش رو نشون میده. پس B1 فقط یه پل نیست، یه شاه کلیدی برای باز کردن قفل ترافیک منطقه است. و خبر خوب اینه که تقریبا آماده است. حالا بعد B1 چی میشه؟ حالا ببینیم بعد از B1 نوبت کدوم بخش از این مگا پروژه است. حالا که از B1 گذشتیم میرسیم به قلب پروژه و یه غول واقعی، یعنی پل B2. این پل در واقع تقاطع اصلی و حیاتی آزادراه سلیمانی با اتوبان کرج جناح تهرانه. طول کل اون بدون در نظر گرفتن رمپ‌های ورودی و خروجی به 124 متر میرسه. یعنی از اول تا آخرش بیشتر از یک زمین فوتبال استاندارده. اما عددی که واقعا حیرت آوره وزن فولادی به کار رفتشه. یعنی تقریباً 2400 تن آرماتور.
برای درک بهتر، این وزن معادل حدود 400 فیل بالغ آفریقایی یا 160 دستگاه کامیونه. این سازه از چند تا دهانه تشکیل شده که روی پایه‌های عظیم بتونی استوارن. طراحی و اجراش نشون دهنده اوج مهندسی داخلیه. مسئله اصلی هم برای کل پروژه بتون با مقاومت بالا و فولاد ساخت ایران خودمونه. کارفرمای این بخش شرکت ساخت و توسعه زیربناهای حمل و نقل کشور بوده و نظارت فنی رو هم مهندسین مشاور ساحل بر عهده داشتن. پس می‌بینید که کل چرخه از طراحی تا اجرا کاملاً به دست متخصصان داخلی انجام شده. حالا سوال اصلی این پل عظیم چه نقشی توی کامل کردن پازل ارتباطی داره و چطور ترافیک رو متحول میکنه؟ برای فهمیدن اثرات شگفت‌انگیز این پروژه روی کل منطقه باید بریم سراغ سودش برای مردم. خب دوستان، تمام این فولاد، بتون، انفجار برای چی بود؟ بریم سراغ مهمترین بخش. تأثیری که مستقیم روی زندگی شما داره. اون 30% کاهش ترافیک در غرب استان البرز یه عدد خشک و خالی نبود. یعنی صبح‌ها یه ربع زودتر میرسی سر کار. یعنی دیگه تو راه موندن و دیر کردن تموم شده. حالا اینو حساب کن. میلیون‌ها ساعت از وقت مردم که هر سال توی ترافیک هدر میرفت، حالا آزاد شده. صرفه‌جویی در مصرف سوختم که خودش معجزه است. صحبت از صرفه‌جویی چند ده میلیارد تومانی در سال فقط برای مردم عادیه. اما قضیه فقط وقت و بنزین نیست. ایمنی جاده‌ها با این آزادراهای مدرن به شدت بالا رفته. تصادفات مرگبار کم شده و آرامش خیال برای رانندگان ایجاد شده. و حتی در بلند مدت این پروژه موتور محرک توسعه اقتصادی منطقه میشه. از جمله دسترسی راحت‌تر یعنی رونق کسب و کارها و ارزش افزوده برای زمین‌های اطراف و جذب سرمایه‌گذارهای بیشتر. پس می‌بینید این پل‌ها فقط بتون و کابل نیستن. اونها در واقع شریان‌های حیاتی برای یه زندگی بهتر و ثروتمندتر هستند. و این تازه شروع ماجراست. خب دوستان، رسیدیم به نقطه اوج و پایانی این برنامه. اینجا دیگه بحث یه پل نیست. صحبت از یه شاهراه غولاسه 32 کیلومتریه که کمر کوههای البرز رو شکست. تصورش رو بکنید. یه آزادراه 24 کیلومتری اصلی با کلی رمپ و مسیرهای فرعی که جمعاً میشه حدود 32 کیلومتر. و توی این مسیر نزدیک به 20 پل بزرگ ملی قد علم کردن. هدف نهایی چیه؟ وصل کردن کرج به قزوین با سریع‌ترین و ایمن‌ترین مسیر ممکن. میشه گفت که این پروژه یه پرچم افتخار برای مهندسی ایرانه که ثابت میکنه با وجود تمام سختی‌ها میشه کارهای بزرگ رو از پیش برد. حالا یه نکته خیلی مهم. تمام آمار و اعدادی که در این ویدیو شنیدید کاملا مستند و واقعیه. در توضیحات همین ویدیو پر از منابع معتبر، لینک‌های سایت‌های خبری و اسناد رسمی این پروژه است. میتونین برین و خودتون بررسی کنید. اینجا هیچ گفته تخیلی وجود نداره، فقط واقعیت محضه. اگه این ویدیو براتون جذاب بود و دوست دارین پروژه‌های بزرگ دیگه ایران رو ببینین، کانال رو سابسکرایب کنید. با زدن دکمه لایک و زنگوله از دست ویدیوهای بعدی عقب نمونید. حتما نظرتون رو توی کامنت‌ها برامون بنویسید، چون برای ما خیلی ارزشمنده. ما اینجا با هم نقشه پیشرفت ایران رو مرور می‌کنیم. تا ویدیو بعدی، پروازتون بلندتر از بلندترین پل‌ها باشه. و تا اون موقع خدا نگهدار.